سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید. بریم که این صحنه رو با هم دیگه انجام بدیم. من برای اینکه ترکینگ ویدیو رو بخوام انجام بدم وارد تب موشن ترکینگ میشم. طبق معمول اول از همه مشخصات ویدیوم رو نگاه میکنم. خب این فوتیج من هست و راست کلیک میکنم، میام اینجا بخش دیتیلز و همون جزئیات فول اچ دی هست و از همه مهمتر این که فریم ریتش 30 فریمه. این رو باید توی بلندر هم تنظیم کنم، یعنی از قسمت آوتپوت این روی فول اچ دی و فریم ریتش که روی 24 به صورت پیش‌فرض این رو روی 30 فریم تغییرش میدم. حالا از این قسمت روی اوپن میزنم و ویدیوم رو انتخاب میکنم. میام به فولدر استریت و روی ویدیو میزنم. در نهایت وارد بلندر میشه. 15 ثانیه است و برای اینکه من این رو روی خط نوار تایملاین مچش کنم روی 30 فریم میزنم و از اون 250 فریم به 450 فریم افزایش پیدا میکنه. این ویدیوی من هست که توش حرکت هم داره. میخوام ترکینگ رو روش انجام بدم. برمیگردم روی فریم 0. از اینجا تیک نورمالایز رو میزنم و از قسمت موشن اینجا روی لوکیشن، روتیشن و اسکیل هر سه تا حالتش قرار میدم، چون ما همه حالت توی صحنمون داریم. یه نکته که این وسط بگم، اگه تازه کانال من رو داری میبینی، من این آموزش قبلا گذاشتم که ترکینگ ویدیو توی بلندر رو کامل توضیح دارم. اول اون ویدیو رو تماشا کن و بعد با کمک اون ویدیو میتونی این رو هم انجام بدی. لینکش رو میذارم تو وسط توضیحات و حتما ویدیو پایه VFX رو اول تماشا کنید. خب در نهایت من روی دیتکت فیچرز میذارم. اینجا میتونم از این قسمت تعداد نقاطش رو بیشتر کنم، ولی همین مقدار برای من کافیه چون صحنه شلوغی هستش و این نقاط به خوبی میتونه تشخیص بده اون هوش مصنوعیه. الان من تنها کاری که میتونم کنم اینه که روی این فلشه بزنم و ترک فوروارد بشه به سمت جلو. خب برای من ترکینگ رو انجام میده و یه سری جاهاش قاعدتاً خطاهایی داره که ما برای رفع این خطاها این نوار تایملاین رو بیارم بالا. ببینید این قسمت هایی که مثلا این خطای قرمزی که به این شکل به وجود میاد، یه سری خطاهای هستش که اون نقاط رو یا نتونسته تشخیص بده یا اینکه کلا پریده و بهتره که ما این نقاط رو حذف کنیم. خب برای حذف کردن این نقاط من میتونم روی این خطوط کلیک کنم و دیلیت رو از روی کیبورد بزنم، یا اینکه وارد بخش تب سالو بشم و بیام پایین از قسمت کلین آپ اینجا از قسمت فریم تعداد مجموع فریم هام که 450 تاست رو انتخاب کنم و ارور رو میتونم روی 0% بذارم یا میتونه یه مقدار عددش بزرگتر هم باشه و از اینجا روی دیلیت ترک میزنم و در نهایت روی کلین ترکس میزنم. خب اون نقاطی که به درد نخور بود رو برای من حذف میکنم و بذارید من اینجا A رو بزنم که این رنگ زرد هایلایت برای من بیفته و این نقاط اوکی رو برای من تشخیص داده. خب برمیگردم روی فریم 0. الان ما باید براش دوربین درست کنیم. از همین بخش تب سالو من اینجا فوکال لنت و اینا رو هر سه تا بخشش رو تیکش رو باید بزنم و از اینجا روی سالو کامera موشن میزنم. خیلی طول نمیکشه و برای من انجامش میده. حالا تنها کاری که باید انجام بدم اینه که میام قسمت پایین و از قسمت سین ستاپ ترکینگ سین رو میزنم. در نهایت برای من دوربین رو اینجا انجام میده. فقط این که باید براش تعیین کنم که زمین کجاست. ببینید الان این بلا تکلیفه، این کیوبی که اینجا هست با این پلنی که اینجا قرار داره قاعدتا نمیتونه زمین رو تشخیص بده. بعد ما بهش اون اطلاعات رو بدیم. چطوری؟ ببینید مثلا من برای اینکه بخوام زمین رو بهش بشناسونم باید 3 تا نقطه رو انتخاب کنم که ترجیحاً به شکل مثلثی باشه. من 3 تا نقطه رو از روی زمین انتخاب میکنم و از اینجا فلور یا همون زمین رو انتخاب میکنم. خب ببینید یه خورده اینجا کیوب و پلن کج. البته خب میتونیم اینجا محوراش رو هم انتخاب کنیم یا اینکه میتونیم 3 تا نقطه رو دیگر رو انتخاب کنیم. مثلا من این 3 تا نقطه رو که به شکل مثلث هم هست انتخاب میکنم، شما هم انتخاب کنید. یعنی با آزمون خطا چند تا جاها رو انتخاب کنید تا ببینید به اون نتیجه درست میرسید یا نه. دوباره من از اینجا روی فلور میزنم و این سری زمین صاف رو برای من درست تشخیص داده. خب میتونم یه نقطه رو انتخاب کنم که به عنوان ست اورجین برای من قرارش بده. بعد از اینکه شما زمین روتون رو انتخاب کردید توی این نوار تایملاین جلو عقب کنید. ببینید این کیوب و این پلنه توی همون جایگاه خودش قرار داره و تکون خاصی نداره. اینطوری میتونید تشخیص بدید که ترکی که انجام دادید درست انجام شده. خب برای اینکه ببینید این فاصله کیوب و پلنی که اینجا قرار داره، ببینید یه موقعی هستش که شما ترکینگ رو انجام میدید ولی اون فوکال لنت رو
برای ما درست انجام نمیده. من توی این ویدیویی که آموزش جلوه‌های ویژه و ترکینگ بلندر که لینکش تو قسمت توضیحات گذاشتم توضیح دادم که شما وقتی با یه دوربین یا گوشی فیلمبرداری میکنید چطوری بتونید فوکال لنت رو، شما باید اون اطلاعات دوربین و گوشیتون رو که باش فیلمبرداری کردید، اگه دوربین هستش که خب مشخص لنزتون چیه، اگه گوشی هستش که توی گوگل سرچ میکنید و فوکال لنت رو پیدا میکنید. این هم دقیقاً به همون فوکال لنت و لنزتون بستگی داره. از همینجا هم روی این اپلای اسکیلی که اینجا داره میتونید روی ست اسکیل بزنید و میزان دیستنت یا همون فاصله آبجکت سوژه‌تون تا دوربین رو از اینجا میتونید تعیین کنید. برای من اوکیه، یعنی چیزی که من دارم توی نوار تایملاین میبینم این فاصله و حرکتی که دوربین داره برای من اوکی هستش. خب کارم اینجا تموم شد. حالا وقتش که وارد یه تب دیگه بشم که بتونم بزرگتر این رو ببینم. نامپد 0 رو از روی کیبورد میزنم و نمای دوربینم رو از اینجا میتونم نگاه کنم. برای اینکه این شفافیت و وضوح صحنمون زیاد بشه من روی این کامرایی که توی بلندر درست کردیم میزنم و از قسمت تنظیمات دوربین روی بک‌گراند ایمیج میام پایین و این اوپاسیتیش رو تا آخر زیاد میکنم تا وضوح و این شفافیتش بیشتر بشه برای من. خب وقتی شما ترکینگ رو توی بلندر انجام میدید ما اینجا از قسمت سین کالکشن دو تا کالکشن برای ما به وجود میاره، یکی فورگراند یکی بک‌گراند. بک‌گراند یعنی همون حکم ماسک رو برای ما داره. مثلا چطوری من الان وارد رندر میشم و از اینجا این رو روی سایکل میذارم، اینم روی جی پی یو باشه. ببینید وقتی شما توی بلندر ترکینگ رو انجام دادید و میزنید روی رندر و این رو هم موتور رندر رو روی سایکل میذارید. این سوالی بود که بچه‌ها پرسیده بودن و کاری هم نداره. وقتی شما این رو روی رندر میذارید و میبینید که توی صحنه‌تون اون فوتیجتون نیستش، یعنی اون ویدیویی که گرفتین اینجا برای ما وجود نداره و به صورت ترانسپرنته. ما از همین تنظیمات رندر که توی این بخش قرار داره میایم پایین و از قسمت فیلم اینجا زیر مجموعه‌اش رو شما باز میکنید و تیک ترانسپرنت رو کافیه بزنید. دوباره شما میتونید ویدیوتون رو توی صحنه ببینید. اگه ما توی صحنه‌مون جاهای شیشه‌ای داشته باشیم، ترانسپرنت گلاس مخصوص جای شیشه‌ای هستش که ما توی همین صحنه‌مون که می‌خوایم ماشین بیاریم حتما لازممون میشه و باید تیکش رو بزنیم. خب من گفتم که توی بک‌گراند هر چیزی که ما توی این قسمت قرار میدیم و تیک شادو کشر رو که بزنیم، ببینید الان این پلنی که اینجا وجود داره برام حکم ماسک کردن رو داره. بچه‌هایی که با فتوشاپ و افتر افکت با ماسک کار کردن میتونن این رو به خوبی درک کنن که این ماسک کردن کاربردش برای همین هست. یه موقعی هستش که آبجکت توی صحنمون هستش ولی ما می‌خوایم یه قسمتش رو ماسک کنیم و از همین تکنیک توی اینجا میتونیم استفاده کنیم. خب من فعلا نیازی به ماسک کردن ندارم، میتونم همین پلن رو از اینجا حذف کنم و نیازی به این کیوب هم ندارم و از اینجا من عادتا حذفش میکنم که میخوام یه ماشین وارد صحنمون کنم. خب من این رو از روی کیبورد میزنم و وارد بخش ادان ها میشم، جایی که شما پلاگین های مخصوص بلندر رو نصب میکنید و وارد بخش ادان ترانسپورتیشن میشن. ادانی که برای ماشین و کلا وسایل نقلیه هستش. من راجع به این ادان توضیح دادم، لینکش رو، لینک ویدیو آموزشی رو که قبلا گذاشتم توی قسمت توضیحات میذارم، میتونید ببینید. برای دوستانی که ندیدن ادان ترانسپورتیشن برای وسایل نقلیه هستش که به صورت ریگ شده میتونید وارد صحنه کنید. مثلا بخش اسپورت داره، ماشین‌های مختلف داره. من میتونم به دلخواه یه ماشین رو وارد کنم. از اینجا هم تنظیمات خودش داره که به صورت HD باشه یا لاپولی باشه. من میذارم روی همون HD و با همین رنگ اد ویکل رو میزنم. این رو وارد صحنه میکنه. فقط کافیه که این رو تنظیم کنم و بچرخونمش که مطابق با صحنه خودم اون رو تطبیق بدم. فقط اینکه من از اینجا میتونم این رو روی دیردی ویو پورت بزنم و این رو هم میتونم روی بخش لوکال بذارم، اون محوره برای من اوکی باشه. از اینجا شما هم چند تا پنجره بذارید که بتونید خیلی روونتر کار کنید. خب من خودم وقتی ماشینی رو وارد صحنه میکنم اول از همه اون سایز خودرو رو تطبیق میدم ببینم که اندازش نسبت به ماشینای اطراف اوکی هست، نسبت به ماشینای واقعی که اطرافمون هست. فکر میکنم این رو یک کوچولو باید اسکیلش کنم و کوچیک‌ترش کنم چون میاد به سمت جلو و میره. البته خب این خودش ماشین بزرگی هم هست. آره این مقدار اوکیه. برش گردونم عقب. خب قبل از اینکه من تنظیمات دیگه مثل استاپ ویکل تو گرند که اول براش زمین تعیین کنم که سایه بیفته روی زمین و میک ادیتابل فور انیمیشن برای چرخش لاستیک و بالاخره حرکت ماشین. این راستی توی کالکشن بک‌گراند که گفتم بک‌گراند برای ماسک کردنه، باید این حتما روی فورگراند باشه. از همین کالکشن فورگراند من
شیفت A رو میزنم و از قسمت میشه یه پلن وارد میکنم. این پلنی که اینجا قرار داره قرار زمین ما باشه. یه خورده اسکیلش میکنم و میچرخونمش که یه خورده بیاد جلو و به این شکل که وسطش دقیقا قرار بگیره. خب من نیاز دارم که کل کوچه رو این پلنه امتداد داشته باشه دیگه. برای اینکه بتونم خیلی سریع و تمیز این کار رو انجام بدم میتونم از اینجا وارد نمای تاپ بشم، یا اینکه بذارید من روی همین رندر باشه، من از اینجا این کار رو انجام بدم. و از اینجا من شیفت A رو میزنم، از قسمت کرو پث یا همون راه رو وارد میکنم و اون قرار مسیر ما باشه. خب من اینو لازم بچرخونم که این بیاد اینجا و وارد ادیت مود میشم. این چند تا نقطه‌ای که اینجا قرار داره رو با زدن G میکشمش به امتداد کوچه. از اینجا من دارم نگاه میکنم. نقاط بعدی و آخرین نقطه که میچرخه اونجا. موقتا من این ماشینه رو هایت کنم که ببینم این دقیقا چطوری داره میچرخه. فکر میکنم که این یه خورده باید به این سمت بره و این رو هم اینجا. این رو شما باید هی این ور اون ور کنید که اون نتیجه مطلوبه اوکی شه. و همین پث یا همین راه هم میتونه مسیر انیمیشنمون هم باشه که با کمک همین این ماشین رو هم حرکت بدیم. خب فکر میکنم اوکی باشه. خب کافیه من روی همین پلنه بزنم و از قسمت مادیفایر رو اول از همه جنریت و اری اینجا باید تکثیرش کنم، مثلا 10 تا، و کافیه که اینو روی همین خطه بذارمش دوباره همین مادیفایر و اینجا این بار من کرو رو سرچ میکنم، کرو آبجکت، و روی همین خطی میزنم که این مسیرش دقیقا به این سمت بره. خب حالا ببینید این رو باید بکشید بیارید جلو که دقیقا طبق این حرکت کنه و ما تونستیم این زمین کوچمون رو به همین راحتی درست کنیم. خب من دوباره ماشینه رو بیارم ببینم که اوضاع چی به چیه. اینجا وارد بخش رندر میشم. خب اینجا ما هنوز HDRI و نوری توی صحنه نداریم. من اتفاقا توی همین ویدیویی که فیلمبرداری کردم یه HDRI از محیط تهیه کردم به وسیله برنامه HD Ray. این برنامه شما میتونید از توی گوگل پلی و اپ استور دانلود کنید و از محیط باید عکس 360 درجه‌ای بگیرید که کار باش راحت، چیزی نداره، خودش راهنمایی میکنه. اول از همه یه نام میخواد برای عکسی که میخواید بگیرید و بعدش خودش راهنمایی میکنه که توی چه نقاطی، تو چه خطوطی باید عکس رو بگیرید که به صورت 360 درجه این کار رو انجام میدید و ای باید مداوم مثلا 50 60 عکس بگیرید که در نهایت اون عکس 360 درجه بیفته که من تهیه کردم. الان از قسمت ورد میتونم روی این قسمت کالر که اینجا قرار داره بزنم و بیام اینجا environment texture روی این میزنم. اینجا به رنگ صورتی در میاد، یعنی که ما هنوز هیچ عکسی اینجا نداریم. من روی اوپن میزنم و از اینجا عکس HDRI ام رو انتخاب میکنم و وارد صحنه میکنم. ببینید الان یه سری باستاب و نور وارد صحنمون کرده. فقط اینکه من روی این زمینی که اینجا قرار داره برای اینکه اون سایه روش اعمال بشه، ببینید از همین قسمت آبجکتی که اینجا قرار داره میاد پایین و ویزیبیلیتی اینجا تیک شادو کچر رو میزنه که اون پلن روی زمینمون بره و هر چیزی که توی صحنه هست به صورت سایه روی پلن بیفته، به شرطی که شما نور داشته باشید. از همین تنظیمات HDRI هم میتونید از اینجا قسمت استرین اینجا میزان شدتش رو بیشتر کنید. مثلا من روی 2000 بزنم میزان نورش بیشتر میشه. خب الان ماشین روی حواس و نچسبیده روی زمین. خب برای اینکه این مشکل برطرف بشه، ببینید این رو از روی کیبورد میزنید روی همون ادان ترانسپورتیشنی که اینجا قرار داره، اینجا استاپ ویکل تو گرند رو میزنید که بچسبه روی همون پلنت. خب بعد از اون من میتونم میک ادیتابل فور انیمیشن رو بزنم که دیگه بریم سراغ انیمیشن کردن ماشین. من روی همینم میزنم و برام اوکیش میکنه. ببینید این اتفاق میفته. من روی این فلشو میزنم و از این بخش وارد پوز مود میشم. اینجا رنگش تغییر میکنه. ببینید به این سمت که بچرخونم، چرخ جلو به سمت چپ و راست میتونم حرکتش بدم
و از این بخش بالایی هم میتونم بدنه ماشین رو به سمت چپ به وراست و همچنین به سمت جلو و عقب، مثلا برای ترمز کردن و تیک آف کشیدن این خیلی کاربردی هست. حالا اگه شما به هر دلیلی نتونست عکس HDRI تهیه کنید یا اینکه دانلود کنید یا تمایلی اصلا ندارید که HDRI وارد صحنه‌تون کنید، میتونید این رو از اینجا حذف کنید. من روی زبدر میزنم و به جای اینکه اصلا انوایرمنت تکسچر رو وارد کنید، من میتونم روی این بزنم و به جاش اسکای تکسچر وارد کنم که این روی همین قسمت قرار داشته باشه. شما میتونید نور پردازیتون رو خودتون دستی درست کنید. خب اینجا باید جهت خورشید رو تعیین کنم که من این رو ساعتهای ظهر گرفتم. خب از اینجا من میتونم جهت خورشید رو درست کنم. از قسمت سانویلیشن من این رو مقدارش رو میتونم بالا ببرم و مطابق با سایه هایی که توی صحنم هست درستش کنم. مثلا فکر میکنم اگه روی 100 باشه اوکی هست، یا 110 حتی، نه خیلی زیاد شد، 105 هم خوبه. از قسمت سان روتیشن هم میتونید باز جهت خورشید رو به سمت جلو و عقب درستش کنید. مثلا من میتونم روی 15 بذارم. خب شدت خورشید توی صحنه خیلی زیاده و ما میبینیم که اینجا مثلا تابش خورشید روی بدنه ماشینه که اینجا قرار داره نسبت به این خب خیلی کمتره. از دو تا جا میتونید این رو کم کنید، یکی همین قسمته و یکی هم سان اینتنسیتی یا همون شدت خورشیده. ببینید مثلا من میتونم روی 0.5 بذارم و این یکی مربوط میشه بیشتر به همون سایه‌ای که یعنی تیز بودن سایه، پررنگ بودن سایه یا ملایم بودن سایه. این رو هم میتونم روی همون بذارم که باز با آزمون خطا و رندر گرفتن میتونیم این رو دوباره تغییر بدیم. ببینید من روی پلن یا همون زمینمون میزنم. اینجا این بازتاب نوری که از روی زمین میبینید، این بدنه سمت راست ماشین به سمت شمال که دارید میبینید یه رنگ سفیدی هست که این مربوط به این ماشینای کناری نمیشه. این دلیلش به خاطر اینه که من الان بهتون میگم شادو کچر رو که بزنم ببینید این سفیدی که روی پلنمون هست این رو ما باید درستش کنیم. برای رفع این مشکل من از اینجا یه متریال به این زمینه میدم. باید این از قسمت بیس کالر من روی همین قطره چگونه اینجا میزنم و رنگ آسفالتی که اینجا قرار داره رو روش میزنم. فقط شدتش رو هم باید کم کنم که دقیقاً مطابق با زمینتون میتونید این رو درست کنید. حتی میتونید بهش تکسچر آسفالت هم بدید و اینجوری خیلی بهتره. خب من این رو کمش کردم، الان اوکیه و دوباره میرم که بهش شادو کچر رو بزنم که این مشکل برطرف بشه. سایه‌ای که روی این قرار داره نسبتاً ملایم و اوکی نسبت به سایه‌ای که اینجا قرار داره و رنگ سایه که اگه اینجا یه خورده به آبی تر میزنه رو اینجا باید با نور پردازی تنظیمش کنید. خب من اول ویدیو گفتم از قسمت فیلم ترانسپرنتی که توی قسمت رندر هست، اینجا این ترانسپرنتی که اینجا زدم به خاطر همون ویدیومون هست. من تیک اینو زدم، ببین تیک ترانسپرنت گلسی که اینجا زدم اگه نباشه این پشت اون عمق ویدیو رو برامون نشون نمیده. پس شما این ترانسپرنت گلس رو میزنید که این پشت این ماشینایی که پشت پنجره همین مدل سه‌بعدی ماشینمون هست اونها هم بیفته. پس به این نکته هم خیلی دقت کنید. خب تا اینجا تنظیمات نورمون اوکیه، فقط این که میمونه بازتاب نور و اشیاءهای توی محیط. ببین مثلا اینجا چند تا ماشین قرار داره دیگه. خب ما توی صحنه سه‌بعدی بودیم که این ماشینا رو نداریم، باید این رو هم وارد نرم افزار کنیم و چند تا راه دارم. مثلا یکی این که میتونید ماشینایی که اینجا قرار داره رو که این آبجکتمون از کنارش عبور میکنه به صورت نیمرخ توی گوگل عکس ماشین رو دانلود کنید و به شکل ترانسپرنت شده از فتوشاپ وارد کنید و قرارش بدید توی همین قسمت این بغل. این عکس رو میتونید اینجا قرار بدید که این ماشین از کنار اینا که میگذره اون بازتابه روی بدنه ماشین بیفته، یا اینکه میتونید مدل سه‌بعدی همون ماشین رو وارد صحنه کنید و به ترتیب اینجا قرارش بدید تا براتون اوکی بشه. یکی همین که ما اینجا بذارید من این ماشین رو یه خورده ببرمش عقب. ما اینجا سایه درخت رو هم داریم، ما باید این رو هم وارد بلندر کنیم. چرا؟ وقتی این ماشین میاد جلو از زیر همین سایه عبور میکنم و این سایه درختی که توی محیط واقعی هست توی محیط سه‌بعدی نمیفته. ما برای این کار هم میتونم از پلاگین یا همون ادان بوتانیک که من آموزش این رو هم توی کانالم گذاشتم، لینکش رو میذارم تو قسمت توضیحات. از قسمت اسپان ببینید اینجا چند تا درخت داریم
من میتونم یکی از درختایی که حالا مطابق با ویدیوتون میتونه باشه، ویدیویی که تهیه کردید، یکیش رو میتونم من وارد کنم. نیازی به تیک این دوتا ندارم، چون تیک اینا برای زمانی هستش که شما میخواید یه انیمیشنی رو هم به همین درخت بدید که در حال وزش باد و تکون خوردن شاخ و برگاشه که ما توی این ویدیو نیازی بهش نداریم. من فقط اوکی رو میذارم که از اینجا وارد بشه. این رو بذارید من به این قسمت باشه که زیر مجموعه این ماشین نباشه. توی قسمت کالکشن حتما دقت کنید که چه چیز زیر مجموعه چه چیز دیگه هست. تنظیمات مربوط به همین اعداد درختی که من توی یه ویدیو که کلا مفصلا بهش گفتم و اینجا نیازی به توضیحش نیست. فقط ما الان به سایه این احتیاج داریم. ببینید الان سایه افتاده. چرا این سایه مهمه؟ چون این سایه یکی این که میخوره به همین شیشه که ما یه بازتابی از این درخت داریم و همینطور روی بدنه و کلا خوبه. این باعث طبیعی تر شدن صحنمون میشه و خیلی میتونه کمک کنه. این درخت چرا اینور رفت؟ این خنا خیلی بزرگه، اینقدر باشه بیاد اینور. اینو دیگه باید خودتون توی تنظیمات صحنه اوکی کنید و بچینید. مثلا من میتونم اینو قرارش بدم اینجا، زیاد فرقی نمیکنه. اینو شما میتونید با حوصله انجامش بدید. ببینید الان این سایه افتاده. اگه من اینو یه لحظه هایت کنم، اینجا ما هیچ باستابی نداریم و اینو که میزنم این دقیقاً برامون اینجا افتاده که خیلی میتونه کمک کنه برای طبیعی تر شدنش. خب من یه لحظه این موقتا ماشین رو هم هایت کنم. از اینجا ما چند تا درخت دیگه هم اینجا داریم. من میتونم از همین اینو شیفتی بگیرم و یه این محور خورده بکشمش اینجا، میتونم اینجا قرارش بدم و یکی دیگه هم میتونم بگیرم که بره واسه اون یکی. خب حالا با خودتون سوال میکنید که من اگه رندر بگیرم، خب این درختام باهاش رندرش گرفته میشه دیگه، من فقط به سایه این احتیاج دارم. اینجا باید چیکار کنم؟ ببینید سوال خیلی خوبیه و روی درخت میزنید، رو همون مدل سه‌بعدی درختتون و همین از قسمت ویزیبیلیتی اینجا ما اون سری شادو کچر رو زدیم برای سایه و اینا، این سری هولد اوت رو میزنید. ببینید هولد اوت رو که بزنید، من بذارید سه تا درخت رو هولد اوت رو بزنم، این مدل سه‌بعدی درخت رو دیگه نشون نمیده حتی توی رندر، ولی سایه‌اش رو فقط نشون میده. یعنی الان من رندر بگیرم ببینید هیچ درخت توی صحنه نیست و فقط سایه هست و این خیلی میتونه به ما کمک کنه. خب من ماشین رو دوباره برگردونم. الان این سایه افتاده اینجا. حالا این که دقیقاً سایه درخت مطابق باشه با این سایه‌ای که توی محیط واقعیه، این رو دیگه باید خودتون تنظیم کنید. حالا یه مدل سه‌بعدی دقیق با مطابق با همون درختی که توی محیط واقعی هست باید بیارید، یا اینکه خودتون باید مدل سازی کنید، یا اینکه اصلا خیلی هم مهم نیست چون ما درختی اونور زیاد نمیبینیم. اینجا فقط یه چند تا درخت این کنار میبینیم که یه درختی هم اینور هست که توی ویدیو نیست و سایه اون افتاده اینجا که ممکنه اصلا یه چند تا درخت دیگه هم باشه و تاثیر سایه های اونا باشه که ما توی صحنمون نداریم. خب پس یکی شد این درخت‌ها که توی صحنه‌مون باید بیفته. یکی هم میمونه که این ماشینای بغل که بازتابش باید بخوره به این بدنه و برای این کار هم میتونم مدل سه‌بعدی بیارم. خب من فکر می‌کنم این ماشینه L90 باشه، دقیقاً یادم نیست توی صحنه‌مون. بذارید من برگردم عقب. آره خب من مدل سه‌بعدی همین ماشین رو میتونم بیارم، دومی پراید، بعدش هم پرشیا تا الی آخر که میبرم که DVC شو ساینا. میتونید عکس بیارید، میتونم مدل سه‌بعدی بیارید. خب من قسمت فایل و روی اینپورت روی همین پسوند FBG مدل سه‌بعدی رو وارد میکنم. خب میام اینجا و کجاست اینا، L90 رو از اینجا وارد میکنم. من اینو همینجا ایم رو بزنم که نیو کالکشن بهش بدم که اینقدر توی این کالکشن و قراقاتی نباشه. ببینید توی اینو بعد ببرمش که فورگران اینجا میارم به این سمت مطابق با همین ماشینی که اینجا قرار داره. قرارش میدم پایین، دقیقا قرار بگیره اینجا. رنگش رو هم باید نکمه دادی توسی اینا اوکیش کنم که این از قسمت شیدینگ و متریال مربوط به ماشین باید انجام بشه. اینو من میتونم یه خورده شدتش بیارم پایین که مطابق با همون اوکیشه، یا از همین بخش هم میتونم از اینجا اوکیش کنم. خب ببینید الان من یه ماشینی که اینجا گذاشتم دقیقاً تاثیر بازتابش اگه دقت کنید
حالا هرچند جزئی شده مثلا خیلی هم به چشم نیاد، ولی توی ریز جزئیات که توجه کنید اینجا ما بازتاب رو میتونیم ببینیم که توی حرکت و به هر حال وقتی که میاد جلو باز معلوم میشه. خب این هم مثل همون درخته، میخواد که این بره از همین قسمت آبجکت میاد پایین و که هولد اوت رو میزنید که فقط این تاثیر بمونه، یا میتونید هولد اوت رو بزنید یا اینکه ببینید اینجا یه خورده که نه سایه ها افتاده، هم میتونید اینو بزنید یا که کلا شادو کچر رو بزنید و بره، اما همچنان تاثیره. ببینید من توی این چراغی که اینجا داره حالت شیشه‌ایه، من دارم ماشین رو میبینم. ببینید از اینجا من L90 اگه هایت کنم این میره و با زدن شادو کچر این هنوز هست و برای ما اوکی. اینو که میزنم این تاثیر ماشینی که اینجا قرار داره L90 که اینجا هست همچنان برای ما هست. پس یادتون نره این تیکه شادو کچر یا حالا هولد اوت جفتش هم میتونید بزنید، فرقی نمیکنه برای درخت‌ها هم که بهتون گفتم. و همینطور میرید پایین دیگه، مثلا اگه یه کوچه است که چند تا ماشین پارکه همینجوری مدل سه‌بعدی میارید دونه دونه. ببینید به همین شکل که من اینجا گذاشتم پشت سر هم قرار میدید که به هر حال حالا زمانبر رو نیاز به حوصله داره، ولی خب صحنه خیلی جذابی برای ما به وجود بیاد و همچنین همین ماشینایی که این بغل برای ما قرار داره. خب میمونه یه انیمیشن و حرکت ماشین که این رو من قبلا توی کانال کلا انیمیشن ماشین رو گذاشتم، میتونید ببینید. اینجا بهتون نشون میدم، کاری نداره. ما اینجا یه دونه خط کرب هم داشتیم که اینجا من بهتون نشون دادم میتونم روی همین اعمالش کنم و ماشین حرکت کنه، یا اینکه به صورت دستی هم از اینجا وارد پوز بتونم بشم، این هم کاری نداره و از اینجا به صورت دستی میتونم بهش کی فریم بدم و خیلی راحت این کار رو انجام بدم و فرقی زیاد نمیکنه. دیگه مونده به سلیقه و اشتیاق شما که به چه صورت میخواید این کار رو انجام بده. مثلا من از همین فریم 2 یا 1 میتونم با زدن کلید آی اینجا بهش لوکیشن یا روتیشن بدم. فقط اینکه من میخوام این حرکت شروع ماشینه اینو من بذارم روی لوکال، از انتهای کوچه باشه دیگه، از اونجا میخواد بیاد و این رو من باید تنظیم کنم. این رو من میبرمش اینور و یه چرخش بهش میدم. اینجا من اول ویدیو بهتون گفتم که ماسک کردن به چه کارمون میاد. ببینید ما اینجا یه ماشین سمن داریم خب، و اینجا هم که ماشین مدل سه‌بعدی که قرار دادیم هستش. اینجا ما میتونیم با همون تکنیک ماسک کردن اینجا میتونیم یه پلن بیاریم و ساب دیوایدش کنیم که مطابق با این بدنه ماشینه میاد. بذارید من یه لحظه اینو هایدش کنم شما ببینید. ببین میشه یه مدل سه‌بعدی هم آورد که همون شادو کچر و اینا رو زد که به صورت ماسک در بیاد. فقط اینکه دقت کنید که توی بک‌گراند باید باشه، مثل همین بدنه که اینجا داره، همین بدنه رو میبرید توی بک‌گراند که حالت ماسک بهش بده که اینجا برای ما این اتفاق بیفته و دیگه این ماشین فورگراند نمیشه، ببین بک‌گراند میشه دیگه، از اسمش هم مشخصه. خب فعلا من انیمیشن ها رو انجام بدم. این از انتها میاد، از اینجا من دوباره وارد پوز مود بشم که اینو من نقطه رو بزنم که روی کیبورد که به دقیقا برم اینجا. خب از اینجا من آی رو میزنم و لوکیشن میره جلوتر، مثلا فریم 40 این میاد جلو جلوتر و دوباره آی و لوکیشن میرم عقب میاد جلو. ببینم مثلا چجوری شد با سرعتش. اینا سرعتش خورده زیاده، میبرمش روی فریم 70 این میاد تا اینجا. آره خوبه. روی فریم 10 که اینجا هست، اینجا چون من میخوام بشه یه چرخشی هم بدم، از همینجا یه روتیشن بهش میدم که بعدم قاطی نکنه. هی ما اینا هی داریم میچرخونیم و اینا. به اینجا که رسید، چرا این میره این و میام این ور و درخت مزاحم اینجا اینو من میچرخونم، آروم آروم میچرخونم و بهش یه روتیشن میدم. ببین یه همچین حالتی اتفاق میفته، این در حال چرخیدنه. خب میریم مثلا فریم 120
و این میاد جلوتر یا فریم 100 این یه خورده بچرخه و بیاد جلو که من اینجا هم بهش ببین اینجا لوکیشن و روتیشن بهش میدم. ببین خیلی قشنگ داره این کار رو برای ما انجام میده. دارم به صورت دستی انجام میدم به صورت اینکه روی این نوار همین کروی همون خطمون باشه. این هم کاری نداره. من یه آموزش گذاشتم سفینه‌ای که داره میچرخه اون به صورت همون خطیه، یعنی شما یه خطی رو ترسیم میکنید که مطابق با همون پیش بره، اصلا کاری نداره. ولی خب این روشی کم که دارم میرم من خودم خیلی استفاده میکنم. روش دستی هم روش جالبیه. و یه خورده میریم جلوتر، مثلا 140 میاد باز جلوتر. خب حالا این که میخواید سرعتش چقدر باشه دیگه این بستگی به این داره که شما این کی فریم هایی که اینجا قرار داره رو نزدیکتر کنید یا دورتر کنید. دورتر کنید حرکت ماشین کندتره، نزدیک کنید سریعتره. خب میاد جلو 140 آره میاد جلو. باز یه چرخشی هم اینجا داریم دیگه، یه چرخشی هم اینجا داریم که داره صاف میاد. اینجا هم باز من آیه میزنم لوکیشن و روتیشن. ببین اینجوری از ته کوچه میاد. بذاری خود ما بگم عقب. اولش اینجوری میاد جلو. خب میایم جلوتر، میایم مثلا 190 دیگه میاد جلو دیگه. حالا بستگی داره با چه سرعتی اینا میاد دیگه. اومده این میاد جلوتر و به این ماشینه نخوره فقط. اوکیه داره مسیر مستقیمش میره. یه خورده میتونیم این ورترش هم بیاریم. آره خیلی اوکیه. و یا اینکه بذارید من دیگه یه راست بیارمش مثلا تا 240 که میاد یه کامل از اینجا بیاد و بگذره. یه خورده این و البته وسطش هم باز میتونم کی فریم بذارم، ولی خب کلا یعنی ببینید فقط یه نکته این که از دوربین ببین از کنار دوربین که میره شما این رو بیشتر بکشید که رفته باشه. خب چون اگه اینجا وایسه موقع رندر گرفتن میبینید که اینجا یه ترمزی هم انگار کرده و حرکتش کمتر شده. پس اینو اگه که قصد توقف خودرو رو ندارید اینو میکشید و میبرید تا اینجا. خب دوباره لوکیشن و روتیشن چی میشه نتیجهش اینجوری دیگه. این میاد و از ته کوچه میاد. این رو گفتم میکشید به سمت جلو مثلا تا 320 اینا. هی با آزمون خطا تست میکنید که ببینید که کدوم به کارتون میاد. خب الان من یه پلی کنم مثلا از اینجا که میاد. آره این اوکی، سرعت اوکی تری رو داره. ببین من مثلا تا 450 فریم وقت دارم که توی صحنم این کار رو انجام بدم. با کی فریما بازی میکنم و در نهایت به نتیجه مطلوب میرسم. و اینکه توی قسمت تنظیمات رندر حتما تیک موشن بلور که فعال بوده توی کلا توی انیمیشن تیک موشن بلور برای جاهایی که محو میشه. ما یه صحنه داریم که به هر حال انیمیشن توش هست برای طبیعی تر شدنش. وقتی ماشین رد میشه یه حالت بلور محوی تاری داره. این رو حتما میزنید. خب میخوام ببینم که نکته فراموش نشده باشه. متوجه شدید که به چه صورت این کار رو انجام میده. کاری نداره، ماشینا رو به ترتیب میذارید و انجام میشه. حالا میتونه مدل سه‌بعدی ماشین باشه یا عکس باشه، فرقی نمیکنه که برای این بازتاب روی بدنه خیلی مهم هست. و همچنین همین درختی که توی صحنه هست و شدت نور خورشید خیلی مهمه و این سایه‌ای که تطابق داشته باشه با سایه واقعیت توی ویدیویی که ما گرفتیم. پس من یه بار دیگه پلی رو انجام بدم که این میاد و به این شکل رد میشه و میره. خب من ماسک این قسمت رو هم توضیح بدم که در نظر داشته باشید. روی یه مدل سه‌بعدی همون ماشین 230 رو میارم. ببینید اینجا مثلا من این 230 رو میارم و ام رو میزنم و براش یه کالکشن حتما تعیین میکنم، مثلا همین اسم خودش. و از اینجا من سلکت آبجکت رو میزنم که کلش انتخاب بشه و از این قسمت میره جلو میاد این و میچرخه. بذار من زوم کنم که قشنگ ببینم. توی صحنه‌تون از آبجکت خیلی دور بودید و هی داشتید زوم میکردید و به اون نمیرسیدید، کافیه که از روی کیبورد
نقطه رو بزنید، نکن نامپد نقطه، سریع میرید توی آبجکت. خب این میاد جلو، ببینم این ماشینه اصلا کجا رفت، هایدش کنم، اینم باید هاید کنم، من اصلا نمیبینم اونو. خب 206 اونجوری پاک کرده اینو، آره دیگه به این شکل میاد و یه خورده میره جلو، باید اندازه اون در بیاد دیگه، دقیقا هم رنگش هم سفیده، اینم سفیده. خب مطابق با همون ما باید این رو در بیارید که اینجا چیکار میکنیم، میایم پایین و شادو کچر رو میزنیم، ببین این میشه همون ماسکمون. خب این دقیقا باید حالا تنظیم بشه، اگه خیلی بزرگی کوچیکه اسکیلش میکنیم. ببین الان من اینو میارم، آها چقدر راحت، این دیگه جلوش نیافتاده و پشتش همون ماسک کردن توی فتوشاپ یا افتر افکت رو انجام میده. یا اینکه اگر این کار کلا انجام ندادید توی افتر افکت میتونید با اون ماسک کردن هم روی فوتیج اصلیتون این کار رو انجام میده، ولی خب این کار رو هم میتونید انجام بده، فرقی نمیکنه. پس این رو هم فراموش نکنید که به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید که این بیفته دقیقاً اون قسمت. خب اینم از اینجا رد میشه و اینا، نورش هم که اوکی بود. خیلی دارم فکر میکنم چیزی رو جا نذاشته باشم که بهتون توضیح داده باشم. قسمت رندر، خب ترجیحاً سایکل باشه، سایکل خیلی بهتره، ایوی یه خورده غیر طبیعی در میاد. من این رو میتونم روی 32 بذارم و تیک دینامیتش هم زدم. یه بار رندر میگیرید که ببینید چه جوریه، که میتونید اینو افزایش بدین، لایت پس اینا اوکیه. میتونید باز قسمت دیفیوز گلاسی رو تا 8 یا 10 میتونید افزایشش بدید برای رندر بهتر، بستگی داره حالا چه جوری باشه. تیک موشن بلو رو هم که زدیم، ترانسپرنت هم که زدیم، بیک که نیازی نیست، ما چیزی توی صحنه به عنوان سیمولیشن شبیه سازی نداریم، نیازی به بیک کردن هم نیست. آها ما چرخش اصلا یادمون رفت، ما حرکت چرخ ما اینجا داریم، اصلا اینقدر حواسمون به نور پردازی صحنه و بازتاب اینا خورد اصلا کلا یادمون رفت. ما اینجا باید بدنه و چرخ، اصلا ما کار اصلیمون انیمیشن تو اینجا کلا اصلا یادم رفت. خب میرسیم به چرخ و اینا. خب نقطه بدنه، نقطه که بره اینجا. خب من زوم میکنم اینجا روی پوز مودم. خب اینجا که داره دور میگیره و میچرخه، من از همینجا میتونم این رو اینو خود بکشمش اینجا که توی کوچه در حال دور گرفتن و چرخشه، میتونم از همینجا هم بهش کی فریم رو بهش بدم، اینجا برای من داشته باشه. ببین در حال چرخشه اینجا، ببین مثلا تا اینجا میاد و کجا رفتیم، اینجا. این دیگه یه خورده باید برگرده این بر، مثلا تا اینجا. الان ما کی فریم اتوماتیک دادیم دیگه، خودش داره اتوماتیک خیلی راحت برای ما این کار رو انجام میده که دیگه ما هی آی رو نزنیم، لوکیشن روتیشن. این رو هم دارم بهتون میگم. اینو بعد یه خورده برم عقب‌تر که اینجا میرسه، اینجا دیگه صاف شده، درسته؟ داره صاف میاد. اینجا که داره صاف میاد، بذار من اینو این نقطه بزنم. خب اینجا دیگه چرخا صاف میشه تقریبا دیگه. آره خوبه. خب میرسیم به بدنه، ببین اینجا دوباره نقطه بدنه ما الان کار داریم و بریم عقب‌تر. داره اینجا دور میگیره از سمت راستش، ببین اینجوری میشه دیگه، درسته؟ بدنه میچرخه به سمت راست. خب یه کی فریم برای ما ساخت، میاد جلو، آره به این شکل. خب این میاد مثلا تا اینجاها یه خورده جلوتر، ببین مثلا اینجا که میاد دیگه باید صاف بشه دیگه. اینجا که میاد صافه، پس تا وقتی که اینجا هست مثلا حتی اینجا یه خورده قبلتر من این رو میتونم یه خورده به این ور ببرم به این شکل، یه حرکت طبیعی رو برای ما داشته باشه. میاد و بذارید ببینم که این، آره این یه خورده این باید بره اینجا.
خیلی این باید وسط باشه دیگه. وسط بود فکر کنم. اینو ما فقط چپ و راستش کردیم. حالا اوکیه. و از اینجا هم در نهایت رد میشه دیگه. ما حرکت دیگه ای که نداریم. فقط اینجا ما یه چرخش داشتیم. خب اینم از حرکت بدنه. باز اگه مثلا اگه ترمز داشت که میتونیم این رو به سمت جلو بیاریم که حالت ترمز یا تیک آف هم داشت، تیک آف میشه. خب تنظیمات رندر هم که داشتم بهتون میگفتم اون رو میذاریم روی 32 اینا. و از قسمت آوتپوت اینجا 30 فریم هست، 1 تا 450 فریم میتونیم کمترش کنیم، مثلا 350 فریم، چون دیگه ماشین از اینجا دیگه گذشته و بیخوده. آوتپوت اینجا فولدری که میخوایم این انیمیشن توش ذخیره بشه، PNG و با صحنه‌ای که توی پشت قرار داره. من توی یه آموزش دیگه گذاشتم اگه میخواید پشتش ترانسپرنت باشه، ببینید از قسمت کامپوزیت کو اینا اینجا ما با نوت ها کار داریم. این رو ببین، این چند تا لایه هست دیگه، این رو شما میکشید خب میندازید روی کامپوزیت که دیگه این آلفا اوور نباشه دیگه، پشتش ترانسپرنته. من آموزشش رو گذاشتم میتونید برید ببینید. و اگه میخواد که این ویدیو نباشه این کار رو انجام میدید. ولی خب اینجوری هم میتونید رندر رو بگیرید، فرقی نمیکنه. اگه از ویدیو خوشتون اومد حتما برام لایک بذارید، تو قسمت کامنت نظرتون بنویسید و تا یه ویدیو دیگه میبینم.